بعد از اون تجربه اولی که من با خانم بورمن داشتم، بعد به من گفتن که یک سریال عروسکی بهشون سفارش داده شده که آقای بهبهانی نوشتن و شخصیت‌های اصلی سری سیفیجاتن، یعنی سیب زمینی و گوجه فرنگی و خیار و تروب و کاهو و اینا بایستی تبدیل به موجودات زنده‌ای بشن که هر کدام یه کاراکتری دارن. مثلا یکیشون معلم زبانه، یکیشون پهلوان داشمشتی قدیمیه، یکی لوبیا مثلا یک جوون عاشق پیشه با لهجه شیرازیه، بلبل خان مثلا یه کدو تنبلیه که حاکم اونجاست. خیلی فانتزی بامزه بود، خیلی قشنگ بود و مبتنی بود بر سنت سیاوازی، نمایش سیاوازی، و اون تروپسیا هم در واقع همون مبارکی بود که در نمایش سیاوازی هستن و خیلی هم بامزن. حسین کسبیان هم به جاش صحبت کرد بود، فوق‌العاده شیرین، ولی به قدری مفرح و شاد و شنگول بود این کار که در اون شرایط معلوم بود که در تلویزیون به نمایش در نخواهد اومد. مجوز نمیدن چون همش ساز و موسیقی و به سبک نمایش سیاوازی بود. ولی یک شبکه‌ای ظاهراً اون زمان بود به اسم شبکه آفتاب در خارج از کشور که آقای منصور محمدی و سیف الله داد و اینا در دفتری که داشتن برنامه‌ای رو تولید می‌کردن برای نمایش در اون شبکه. یک شبکه برون مرزی بود ظاهراً. آقای داوود رشیدی تهیه کننده بودن، در مقام تهیه کننده، خانم بورمن هم که کارگردان، و خانم بورمن هم گفتم که خیلی نمیخوام این از واقعیت خودشون در بیاریم، دست و پا بهشون بدیم، همین شکل خودشون رو حفظ بکنن، فقط 2 تا عامل بهشون اضافه بکنیم، یکی چشم برای اینکه ارتباط برقرار کنن و یکی هم یک شکافی برای اینکه بتونن حرف بزنن و یک لیپسینک ایجاد بکنن برای صحبتاشون. ایشون هم پذیرفت و من شروع کردم به طراحی این سیفیجات. خیلی هم بامزه شدن به نظر خودم و صحنه رو هم که می‌خواستیم فیلم برداری بکنیم خیلی ساده گرفتم، یعنی تقریبا یک نیم کره هایی بود روی یک پایه هایی که چرخ داشت و میتونست کاملا جابجا بشه. خیلی انعطاف پذیر بود، یعنی با یه مقدار صحنه محدود میتونستیم تنوع زیادی بدیم و جای دوربین داشته باشیم. خیلی اجرایی بود برای فیلم برداری و مشکلات دست و پاگیر نمایش عروسکی رو که بازیگرا به هر حال عروسک گردونا بایستی در موقعیت مناسب قرار می‌گرفتن رو به زعم خودم تونسته بودم حل کنم. به همین ترتیب هم فیلم برداری شد و بعدم پخش شد و یک نسخه‌اش هم من دیدم. همیشه به خواهرزادم مثلا میدادم، تماشا میکرد و به بچهای دیگر هم خیلی کیف میکردن. خیلی نمایش خوب بود. قبل از این البته نمایش سارا رو که نمایشی بود عروسکی برای صحنه و خانم بورمن اجرا کرده بودن و دعوت شده بودن به یک جشنواره در لهستان. از من خواستن که حالا که برای لهستان می‌خوایم بریم، خب یه خورده بسی طراحی صحنه‌اش رو جدی‌تر می‌کردیم. به ویژه این که در این کار یک اتفاقی می‌افتاد، ما روی صحنه بایستی یک قالیچه‌ای رو فرشته در حال بافتن می‌دیدیم که داره بافته میشه و نقش‌های روی قالی شروع می‌کنن به صحبت کردن و زنده شدن. من به نظرم پیشنهادی رسید و کار آماده کردیم، بردیم به شهر، آماده شد. چند تا اجرام در تهران داشت و بعد به شهر بیسکوبیاوا در جنوب لهستان، جشنواره‌ای که یکی از معتبرترین جشنواره‌های عروسکی هست، رفتیم. کل گروه خیلی با استقبال روبرو شد. نمایش خیلی تاثیرگذار بود و بعدم چند جشنواره دیگه رفتیم که من همراهشون نرفتم. ولی قصه این نمایش که در واقع یه جوری خلاصش اینه که این نقشه قالی که می‌بینیم اینقدر زیباست و اینقدر رنگ و وارنگ هست و پرنقش هست، اینا حاصل زحمات دختراییه که تو ایل‌ها عشایر اینا رو میبافن و تمام زیبایی خودشون رو در واقع یه جوری منتقل میکنن به این نقش‌ها با پیر شدن خودشون، با از دست دادن زیبایی خودشون. تم نمایش فوق‌العاده زیبا بود، متن خیلی با احساس نوشته شده بود، اجراش به همین دلیل به شدت تاثیرگذار بود. به نظر من اینم یکی از کارهای فوق‌العاده خوبی بود که کاش ضبط شده بود و پخش می‌شد برای دیگران.
من زبیر رو دوست دارم دومین تجربه من با داوودی بود بعد از فیلم فانتزی سفر جادویی. این فیلم هم در ادامه همون با یه مقدار فانتزی حتی بیشتر، یعنی دیگه اومدن یک شخصیتی از فضا با یک قابلیت‌های عجیب غریب و رویدادهای عجیب غریب. دیگه کم کم امکانات تروکاژهای کامپیوتری هم در سینمای دنیا رایج شده بود. به نظر می‌اومد که در ایران هم وارد شده یا امکان دسترسی بهشون هست. از جمله مثلا اتفاقایی که تو فیلم پیش بینی شده بود، مثلا اینکه چه می‌دونم همین پرسوناژ دماغ خودش رو میگیره و میکشه و این دماغ بلند میشه. خب یک متامورفی اتفاق میفته. اصلا یک نرم افزاری با یک قابلیت متامورف وجود داره و اون موقع وجود داشت که در فیلم ترمیناتور 2 ازش استفاده کرده بودن، تبدیل اون شخصیت به یک مثلا شیء فلزی. ما شنیدیم که در حوزه اندیشه هنر اسلامی در یک بخشی که در یکی از دفاترشون مهتاب فیلم سابق اینو دارن. شاید فیلمنامه اصلا بر این اساس نوشته بودن، بر اساس این قابلیت‌ها نوشته بودن، چون بعد مثلا یه نفر رو سقف راه میرفت، یه نفر اشیاء معلقی تو فضا حرکت میکرد. خب معلومه که نویسندگان فیلمنامه به این امکانات حساب کردن، چون به طور عادی نمیشه اینا رو به راحتی فیلم برداری کرد. ما رفتیم و صحبت کردیم، فکر می‌کنم اون موقع نارضا هنرمندم مسئول این قسمت‌ها بود. گفتن که همچین امکانی هست، اما پیچیدگی‌های ماجرا که باید همه فریم‌ها اسکن بشن و بعد این اتفاقا روش بیفته و تو فرایند در واقع لابراتواری هم بایستی یک قلق‌گیری‌هایی انجام بشه. در مورد اینا خیلی توضیح داده نشد، اما گفتن همین کارا رو روی کاغذ میشه انجام داد. ما برای اطمینان بیشتر گفتیم فقط یکی از این کارا رو، یعنی مثلا همون داستان دماغ رو اون انجام بدیم تا ما ببینیم نمونهش، یعنی اگر قابل اعتماد هست رو بقیه‌اش حساب کنیم. با مشاهده نمونه کاری که انجام شد به نتیجه رسیدیم که نه، واقعا خیلی نمیشه اعتماد کرد. یعنی کیفیت کار به دلیل کمبود تجربه و کمبود در واقع هماهنگی بین همه اجزا به گونه‌ایه که نمیتونیم خیلی روش حساب بکنیم. در نتیجه تمام این کارهایی که قرار بود که با کمک اون نرم افزار انجام بشه من به صورت مکانیکی توی صحنه بعد انجام میدادم. یعنی رو سقف راه میرفت و یه تلویزیون روشن توی اتاق معلق بود و یک نفر اومد اون سر جاش. برای این تمهیداتم راه حل‌ای پیدا کردیم و خب دکور زدیم. یکی از تجربیات من بود در این سالها که دکور خیلی موفق بود، یعنی خیلی گول زننده بود که همه باور کرده بودن که فضا واقعی و دکور نیستش. از جمله خونه‌ای که بایستی مثلا اینا زندگی می‌کردن و توش خیلی اتفاقا می‌افتاد و روی سقفم راه می‌رفتن. تئاتر استاندارد به اندازه کافی در سینما ایران نداریم و هیچ وقت توجه به تامین این زیرساخت‌ها به صورت جدی نبوده. همیشه از یک امکانات غیر استاندارد استفاده میشه. مثلا اینکه ما خب بالاخره یک محل خلوتی رو می‌خواستیم که بتونیم بریم فیلم برداری کنیم. ما رو به هنرستان متروکه‌ای بردن، در جایی که قبلاً اردوگاه اسرای عراقی بود و بقایای در واقع حضور سربازای عراقی رو ما می‌دیدیم پراکنده همه جا. مجموعه دست اوقاف بود، در تملک اوقاف بود. همون جایی که الان در تقاطع همت و حقانی هتل ارم هست. ما اونجا رفتیم، دکورمون اونجا زدیم، سفینه فضایی رو بعداً در همونجا معلق کردیم در فضا و فیلم برداری رو انجام بدیم. در همون زمانم بود که بالاخره فکر می‌کنم کرباسی شهردار تهران بود و با اوقاف اختلاف نظر داشتن در مورد، یا اوقاف در واقع خیلی پول زیادی انگار می‌خواست برای اینکه مجوز ساختن ادامه بزرگراه رو بده، ولی یک روز ما دیدیم که حمله کردن، یعنی کارگرای شهرداری واقعا حمله کردن با تراکتور، اینا ظرف یک ساعت بریدن تپه‌ها رو و رفتن. به همت ساخته شد. من شاهد بودم که سرایدار اونجا هیچ زنگ می‌زد به اوقاف و کلانتری و همه جا که حمله شده، ما چه بکنیم؟ یعنی نمی‌تونستن جلوی
کرماشی رو بگیرن، چون اون باز من شاهد بودم که خیلی انگار با اینا چونه زده بود و اینا راه نمی اومدن. اونم به شیوه در واقع عملیات جنگی اومدن و شکافتن و عبور کردن از کنار دکور ما و اینا عبور کردن. این فیلم برای من تجربه انجام انواع این ترکاژها با استفاده از همون امکانات محدود مکانیکی تجربه سنگین و جذابی بود و اینکه ما چقدر در استفاده از امکانات فناورانه رایج در دنیا نمیتونیم درست عمل بکنیم، چون هماهنگ نیستیم، چون اون مسیر رو قدم به قدم پیش نرفتیم. لابراتوارامون هم همراه در واقع بقیه مسائل فیلمبرداری و تروکاژهای دیگه نرفتن. ما هنوز حتی در همون زمان ما پرده‌آبی نداشتیم، چیزی که در همه جای دنیا استفاده می‌کردن، صحنه‌ای که توی پلاتو می‌رفتن جلوی پرده‌آبی و فیلمبرداری می‌کردن و تصویر جایگزین می‌کردن. ما نداشتیم در سینمای ایران و حالا می‌خواستیم از نرم افزاری که در فیلم ترمیناتور 2 استفاده شده بود ما هم استفاده کنیم. طبیعی بود که اینا با هم ناسازگاره. چند سال طول کشید، یعنی شاید 15 سال طول کشید تا از یک مسیری به نظر من خارج از سینمای ایران از طریق شرکت‌های تبلیغاتی و تغییر تمام امکانات فیلمبرداری ما از نگاتیو به دیجیتال موفق شدیم که یه مقدار بیشتر این امکانات رو بتونیم در دسترس بگیریم و مهارشون کنیم. ما یه روز فیلمبرداری همین سریال رو داشتیم تو دانشگاه تهران، اومدیم بریم تو، دانشگاه سواری بودیم، اومدیم بریم تو، نگهبان جلومون گرفت، گفت که کجا میرین؟ گفتیم که من این سریالی که دارن فیلمبرداری میکنن تو هنرهای زیبا. خواست خیلی مؤدب باشه، گفتش که در پناه شما. گفتیم نه، اون در پناه توئه. حالا در پناه تو یا در پناه شما، مؤدبانش. در همون دفتری که من کار میکردم این سریال رو میخواستن تولید کنن به کارگردانی حمید لبخنده. مهمترین چیزی که در این سریال قابل ذکر باشه ظهور تعدادی بازیگر بسیار بسیار جوان هست، مثل حسن جوهرچی، مثل لیا زنگنه، مثل پارسا پیروزفر، کیومرث مرادی و همه بچه‌هایی که بعداً کارگردانای خوبی در تئاتر شدن یا بازیگرای فوق‌العاده‌ای در سینما و تئاتر شدن. سریال خیلی پرکششی بود، خیلی پرکشش بود، اون زمان خیلی گل کرد. و چیزی که در مورد کار خودم میتونم در این سریال بگم، شاید شاخص‌ترینشون طراحی لباس لیا زنگنه بود. کاراکتری که لیا زنگنه نقشش رو بازی میکرد و این ترکیب لباس همون کارکردی رو پیدا کرد که خیلی از فیلم‌ها اصولا در تاریخ سینما کار کردن، یعنی یک مدی رو به جامعه تحویل میدن یا باب میکنن. این ترکیب الگویی شده بود برای پوشش. خیلی از بچه‌ها دوست داشتن که از این ترکیب چادرینی استفاده کنن، حتی اگر چادری هم نبودن، ولی این ترکیب به نظرشون ترکیب برازنده و جذابی رسیده بود. برای تهیه لباس این بچه‌ها، چون موقع ما در بدترین دوران مد در واقع روزگار بودیم، موقعی که کتای کوتاه و اپولای بزرگ و شونه‌های پهن و موهای عجیب غریب و اینا مد شده بود و از نظر زیبایی شناسی به نظر من به شدت اینا غیر زیبا بودن. همچنان که الان همه کسانی که تو آلبوم خانوادگیشون عکسای اون دورشون رو میبینن یه جور خجالت میکشن، یه جور میخوان یه کسی اینا رو نبینه. من اصرار داشتم که برای طراحی لباس بچه‌ها این لباسا رو بذارم کنار و حتی اگر بچه‌ها این لباسا رو میپوشن، لباس کلاسیک، لباسی که واقعا تناسبات درستی داره، اینا رو تنشون کنم و پیدا نمی‌کردم. یعنی هر جا من میگشتم یه کتی که
اندازش مناسب باشه، یعنی طول و عرضش مناسب باشه پیدا نمی‌کردم. شلواری که بالاش اینقدر گشاد نباشه، پایینش اینقدر تنگ نباشه پیدا نمی‌کردم. لباسم نبود. و نزدیک فیلمبرداری شده بود. به عنوان واقعا آخرین تیر ترکش گفتم که شاید تو هم دست دوم فروشی‌های نزدیک بازار بتونم پیدا کنم و به یک گنجی رسیدم. یعنی یه آدمی به اسم محرم در یک بالاخونه‌ای همین لباسای دست دومو داشت و من دیدم که کتایی که خب مثلا مال 20 سال 30 سال پیش از اون بود، یا شلوارا و پیرانا و همه چی با قیمت خیلی ارزون و با جنس و کیفیت خیلی خوب هست و اینا رو ما میتونیم برای بچه‌ها در نظر بگیریم. وقتی که بچه‌ها رو بردم و دونه دونه لباسا رو تنشون کردیم و اندازه کردیم و پوشوندیم، اون بچه‌ها کلیشون مشتری محرم شدن برای اینکه کلچه رو خیلی خوب میتونستن همونجا بخرن که هم خیلی برازنده بود و هم خیلی بتونم در مسیر تجربه خودم توی اون گروه از فیلم‌ها قرار بدم که با ساخت و ساز و با دکور و با باورپذیر کردن دکور ما موفق شیم که به تولید کمک بکنیم و در واقع پروژه رو محقق کنیم. بخشی از قصه مرد آفتابی در مثلا ژاپن میگذره. اکبر عبدی و حمید جبلی کسانی هستند که مثل خیلی از جوانای اون دوره برای کار کردن و کسب درآمد میرن ژاپن. اونجا شروع میکنن به کار کردن، با یک چند تا ایرانی آشنا میشن که یکیشون رضا بابکه و دخترش معتمد آریا و به هر حال قصه. برای آماده کردن و در واقع تولید این فیلم خب اصلا این امکان وجود نداشت که یک گروهی بخوان برن ژاپن و فیلم برداری کنن و به هر حال متحمل اون هزینه ها بشن. اصلا امکان پذیر نبود. من با ارزیابی که کردم به نظرم رسید که اگر ما فقط چند تا صحنه خارجی رو در یک کشوری، حالا نه لزوما ژاپن که نهایتاً به سنگاپور رفتن به دلیل امکاناتی که تهیه کننده داشت، آشنایی که اونجا داشت، بتونن برن در سنگاپور فقط صحنه خارجی و خیابون‌ها رو فیلم برداری بکنن و یک نمایی از یک مهمانخونه رو مثلا به عنوان یکی از لوکیشن اصلی که یعنی ورودی یک ساختمونی که ما پنجره رو در طبقه دوم ببینیم، این برای من کفایت میکنه که بر اساس این دگمه یک کچلوار درست کنم، بر اساس این پلان و تصویر من صحنه داخلی رو درست بکنم و تماشاگر متوجه نشه که تو ژاپن مثلا نیست. در نتیجه گروه رفتن، من حتی با اونا هم نرفتم. عکسی هم که برای من فرستادن واقعا در حد فکس بود و خیلی اطلاعات رو قابل تشخیص نبود، اما با همون اطلاعات من در سالن سینمای متروکه سعدی، بالاتر از بدون مخوردلو تو خیابون سعدی بود، تعطیل شده بود و متعلق به یکی از شرکای تهیه کننده بود، در اونجا در سالن انتظار اونجا در 2 طبقه ما دکورهای فیلم رو ساختیم. یعنی 2 طبقه یک پانسیون رو و یک باشگاه در واقع مشت‌زنی رو. ابتدای پروژه قرار بودش که برای این زردپوستانی که واسه اونجا باشن بریم سراغ کلونیای مثلا کشورهای خاورمیانه و از اون افراد از طریق سفارتخونه‌ها و اینا کمک بگیریم. نهایتاً به باقرآباد نزدیک مرقد امام و اینا در جنوب تهران رفتیم، شهر ری، و با کارگرای افغانی صحنه ها رو تونستیم آماده کنیم. اما دکورها به نظر من انقدر درست ساخته شدن، در واقع لابلای پلان‌های دیگه‌ای که از اونجا گرفته شدن خوب قرار گرفتن، با تمهیداتی مثل نوشته‌های ژاپنی که پخش بود در جاهای مختلف و دیده میشد، موفق شدیم که تماشاگر رو کاملا فریب بدیم به نحوی که در جشنواره فیلم فجر اون سال اصلا نامزدم نشدن، برای که فکر کرده بودن که خب رفتن ژاپن فیلم برداری کردن برگشتن. فقط یه گروه ژاپنی از جشنواره فوکووکا وقتی اومده بودن و فیلمو تماشا می‌کردن، اواسط فیلم متوجه شده بودن که هیچ چیز از این ژاپنی‌ها رو نمیتونن بخونن، برای که نمیفهمن که چی نوشته شه. چون من می‌نوشتم، خودم همین نوشته‌ها رو می‌نوشتم، همه جا می‌ذاشتم، فقط امیدوار بودم که حرف رکیکی نباشه، یعنی در همین حد. و استدلالم این بودش که خیلی از فیلمایی که هالیوود هم راجع به دنیای شرق وقتی میسازه خیلی دقت نمیکنه که لزوما همه اسامی رو درست بنویسه. حالا چرا اونا میتونن این کارو بکنن ما نه؟ اما میخوام بگم انقدر واقعی بود که
بعداً جمال امید به من گفت در مورد فیلم صحبت شد، ولی گفتن خب نه این کار خاصی انجام نشده چون رفتن در اونجا فیلم برداری کردن. الان یه چایی دا برات میارم آن جا دیگه عادت کردی. دفعه اولت که نیست بابا. مگه دروغ میگم؟ از روزی که پیدا شده کاسه کوزه همه رو به هم ریخته. غیر از اینه اصلا میخوای از اکبر شوخی کردم نترس. سر تو بالا بگیر. 大丈夫ですよ。私は日本で一番いい韓国ですから心配しないでね. قرار بودش که در فرودگاه سنگاپور یک صحنه ای رو که اکبر عبدی میره و مثلا جلوی دستشویی شاید سیبیلشو میزنه یا یک کار این شکلی میکنه، این رو هم فیلم برداری کنن. یادشون رفته بود. بعد قرار شده بود که اینجا مثلا در هتل هیلتون بگیرن، اینم یادشون رفته بود. روز آخر فیلم برداری منشی صحنه که سامان مقدم بود یه دفعه یادش افتاد که ما این پلانو نگرفتیم و چه کار بکنیم. خب خیلی گرفتاری داشت. من به دلیل تربیتی که شده بودم که طراحی رو برای دوربین فقط میتونم تصور بکنم، بلافاصله به همایون اینو گفتم برای این کار تو احتمالاً یه اوورشولدر از اکبر میخوای رو به آینه و همین این میتونه کل پلانت رو تموم بکنه، حالا بسته‌تر بازتر. ما اگر یک بخشی از دیوار رو داشته باشیم که یک آینه هست، حتی دستشویی پایینم نه، برای که تو اندازه نزدیک اونم خارج میشه از کادرمون، و توی آینه دیوار مقابل رو باید ببینید که اونم کاشی سفید مثلا تو دستشوییه، پس ما با یه لته کاملا ساده سفید کاشی و یک آینه قضیه‌مون حل میشه. در خیابون سعدی بودیم، در همون ساختمون سینمای قدیمی، اونجا بورس فروش همین آینه و ایناست. فرستادم فقط یک آینه گرفتم که قابلیت تیلت کردن داشته باشه و اینو نصب کردیم و دو تا لته‌ای که باقی مونده بود از دکورمون رنگ کردیم و حتی کاشی واقعی هم نیستش، فکر کنم خطکشی کردیم و تصویر برداری کردیم. صحنه گرفته شد و هیچ کس معطل نشد، یعنی واقعا اون روز به پایان نرسیده بود که ما این پلان رو هم تونستیم بگیریم. اینها به نظر من چیزاییه که مهمه. ما گاهی به دلیل داشتن اون تربیت صنعتی و حرفه‌ای هزینه‌های زیادی می‌کنیم که اصلا ضرورتی نداره. نمونهش همین صحنه‌ای که انجام دادیم.